من چند هفته پیش در کردستان عراق بودم و با یکی از سازمان دهندگان این تظاهرات ها در اشنویه صحبت‌هایی رو داشتم. ما گزارش رو آماده کردیم درباره این حوادثی در شهر اشنویه. میشه گفت که خیلی منحصر به فرد بود، چرا که دستگاه‌های امنیتی برای 3 روز این شهر رو ترک کردن و کنترل این شهر در دست مردم بود. این گزارش رو با هم ببینیم. اقلیم کردستان عراق، جایی که صدها معترض ایرانی از 3 سال پیش به اینجا پناه آوردند. پس از کشته شدن مهسا ژینا امینی، صدها نفر از مخالفان حکومت ایران مجبور به ترک وطن شدند و از راه قاچاق راهی کشورهای همسایه شدند. به دیدار یکی از معترضین میرم که از اشنویه فرار کرده. اینا نقش مهمی در تظاهرات 3 سال پیش داشتن. باشی که هادی؟ هادی احمد سالس یکی از سازمان دهندگان اعتراضات در شهر کرد نشین اشنویه در استان آذربایجان غربی بود. به صورت قاچاقی از راه خیلی سخت از کوههای صعب العبور و به صورت کاملا مخفیانه از کشور خارج شدم و خودم رو رسوندم به اقلیم کردستان عراق. در جریان اعتراضات زن، زندگی، آزادی، شهر کوچک مرزی اشنویه تنها شهر ایران بود که برای 3 روز از کنترل نیروهای حکومت خارج شد. شبایی بود که حکومت در شهر نبود، هیچ نیرویی در شهر نبود و مردم برای خودشون شادی میکردن. سر خیابونا صدای توه اون پشت داره میگی؟ بله. برای اولین بار یکی از سازمان دهندگان این اعتراضات حوادث آن روزها را بازگو می کند. تو مرکزهای پایتخت شعار میدادن کردستان کردستان چشم و چراغ ایران. مردم خواستن با سازماندهی دقیق بیان کف خیابون شعار بدن و اعتراضهای مدنی انجام بدن و این گونه بود که همه مردم با هم، جوان، زن، مرد، هر کسی که تو شهر بود واقعا همه اومدن کف خیابون. همزمان با اعتراضات سراسری در ایران، اعتراضات در اشنویه هم شدت می‌گیرد. مأموران امنیتی حکومت برای مقابله با معترضان از گلوله‌های ساچمه‌ای و گاهی گلوله‌های جنگی استفاده می‌کنند. من خودم یکی از این اشخاص بودم که زخمی شدم، دستم و پام، و ما جاهایی داشتیم یا اینکه کسایی بودن کوله پشتی آورده بودن از همون تیمای کادر پزشکی بودن که در عین تظاهرات ما بتونیم از مرگ کسی جلوگیری کنیم یا اینکه مداواش بکنیم. حکومت جنازه ها رو میگرفت و تحویل نمیداد. اشخاصی که شهید یا جانشون از دست داده بودن، ما شبانه با حضور خانواده اقوامشون نزدیک به 20 نفر الی 30 نفر شبانه همون شب به خاک می سپردیمش. احزاب کرد مخالف حکومت ایران فراخوان اعتصاب عمومی دادند، اما با شدت گرفتن برخورد نیروهای حکومت با معترضان بسیاری انتظار داشتند که احزاب مسلح وارد درگیری شوند. فریاد می زدیم، می گفتیم با کردی می گفتیم حزبکانی روشالات ورنوا ورنوا. احزاب کردستان برگردید. پژاد یکی از احزاب کرد ایران بود که فراخوان اعتصابات سراسری داد، اما معترضان را تشویق کرد تا از خشونت پرهیز کنند. اقدام نادرستی می بود اگه یک نیروی مسلح از خارج میرفت اونجا جنگ مسلحانه را مینداخت. میتونست منجر به کشتار بسیار عظیم مردم بشه. حزب ما، رفقای ما، طرفداران ما همه در بطن مبارزات زن زندگی آزادی حضور داشتن، نقش اساسی رو داشتن و اونجا از مردم هم دفاع میکردن. این دفاع همیشه با اسلحه سرد، با اسلحه گرم نیست. پس از 3 روز کنترل شهر اشنویه در دست مردم، نیروهای امنیتی حکومت از شهرهای اطراف به این شهر اعزام می شوند.
شهر به کنترل حکومت در می آید و بسیاری دستگیر می شوند و تعداد زیادی از معترضان ایران را ترک می کنند. حسی بود که می گفتیم اگر این حکومت نباشه ما چه میشیم؟ مردم این گونه خوشحال بودن. اگر همانند شهر اشنوی تهران یا شهرهای بزرگتر بتونن مثل اشنوی سازماندهی بکنن و اینکه همه بیان کف خیابون، واقعا من دیدم تو اشنوی حکومت فرار کرد، نیروها فرار کردن.